عبدالعظیم بدخشی از بدخشان تا هندوستان و عروسی وی با دختر یک از هنرپیشه مشهوری بالیوود. سلام دوستان، به بیوگرافی عبدالعظیم بدخشی مرد نوکردی افغانستان خوش آمدید. عبدالعظیم بدخشی مرد نوکردی افغانستان متولد 1995 میلادی در ولسوالی کشمی ولایت بدخشان می باشد. بدخشی بوکسور و رزمیکاری ترکیبی MMA افغان است. وی با سن 29 سال، وزن 76 کیلوگرم و قد 180 سانتی متر یکی از ورزشکاران مشهور MMA جهان می باشد. زندگی ورزشی عبدالعظیم بدخشی فعالیت ورزشی خود را با بوکس آغاز کرد و سپس به هنرهای رزمی ترکیبی روی آورد. وی در رشته‌های کیک بوکسینگ، سامبو، جودو و کشتی مهارت دارد و سبک مبارزه‌اش ترکیبی می باشد. بدخشی فعالیت حرفه‌ای خود را از سال 2011 آغاز کرده و در سازمان‌های مختلفی از جمله سازمان مبارزات آزاد هند، مسابقات بین‌المللی بریف مبارزه کرده و علاوه بر این فرصت راهیابی به سازمان جهانی مبارزات آزاد UFC را نیز به دست آورده است.